محفوظه. هر کسی زمانی که من میشمارم از 1 تا 20 هر کسی زودتر بره دست مامان باباشو ببوسه اون برنده است تو مسابقه من. حالا نگفتم دیگه عزیزم یارو نگاه نکردم وایسا هر وقت گفتم نگو دیگه هر وقت من گفتم از 1 شروع کردم میری دست مامان و بابای خودتو میبوسی اشتباهی هم نبوسی دست کسی دیگه من مسئولیت قبول نمیکنم. 1 2 3 4 قول ندید 5 برنامه‌تون میرسه قول ندید 6 حالا آقای دست رو برید این خواهش 8 ببوس قشنگ پا رو نه دست عزیزم قول نشد 8 9 10 آفرین دوباره ببوس دوباره ببوس آفرین دوباره اشتباه من که بچه که داره میبوسه اشتباهی فرقی نمیکنه بالاخره های بچه ببوسه برو آفرین 9 10 11 شما بوسید این دوباره ببوس آفرین این دفعه نه ندیگه خود بکشن آفرین پسرم باری کردم دست مامان بابا آفرین خیلی خوبه باری کردم تمام شد اونایی که بوسیدم بشینن سر جاشو من ببینم کیا بودن آفرین چون آفرین خیلی خوب بود آفرین به افتخار بخش دست مرتب بدنید که دست بدن مادرش میبوسیدن هر بچه بدن و مادرش میبوسه مطمئناً عاقبت بخیر میشه منم دست مادرم میبوسم هر وقت بوسیدم کف کردم جدی میگم چون دم ظرفشویی بود ولی بوسیدن دست پدر مادر خیلی خوبه بچه‌ها. حالا ببینم اونایی که بوسیدن بلندشن من ببینم کیا بودن. من اول از پسرا انتخاب میکنم. شما رو پسر بیا پیران زیتنه شما بیا پسر اصلا نمیشناسن اسم سینا دیگه. اصلا نمیشناسن. شما با چوال قهوه‌ای تنت بیا برای من کیک آوردی. شما کاپشن مشکی تنتون بیا. بعدا برای دخترم مسابقه میذارم. فعلا شما بعد شما بیا پسرم آفرین بیا پسرم. بیا نکس بیا منم آدمم نکس بیا. بیا. شما دو تا بیا که اینجا رو قرار نداری بیا بالا. خب همه شما رو بودید چند نفر میشم خب اون چند نفرم شما که این آقا که پاپیون زده میخواد بده بالا میام پسر اونو برای بخشی ویژه بیارمش بالا شما میخواد بید بالا دوستی بی بالا بوده فقط آفرین دیگه کی مونده شما میخوای بیاد شما میخوای بیاد دوست داری نه عقبی پسر جان اینه باش بس همین تعداد بس پسرم یکی باش خب من از زمان میخوام استفاده کنم یک مسابقه برای شما تمرین کردم خیلی مسابقهش خوبه هر کسی برنده بشه یه بلیت رفت و برگشت از همینجا به منزل با خانواده میگیره خب جان مسابقه از کجا؟ از همینجا سکوت جان حلقه زنی میشه آها فکر کنم حلقه تو بزنی اونجا نگاه کن اول خودتو معرفی کنید به نام خدا یکی بگید اسماتون رو سکوت بسم الله الرحمن الرحیم علیرضا جعفرخان خودتو معرفی کن پسرم بابا اسمتو بگو اسم شما چیست؟ خیلی ممنون عزیزش نه عزیزم اسمتو بگو آبتین رزا این لحجه در نگرم اون نداشت برگشت بگو اسم تو به نام خدا محمد حسین عابدی آفرین محمد حسین شما به نام خدا فراز منزلی آفرین به نام خدا محمد حسین محمد اسدی به نام خدا سینه آفرین به نام خدا بین شاه محمدی آفرین ارمان غلامی به نام خدا ارمان غلامی آفرین کدوم بدون هندی بلدی صحبت کنی؟ جان؟ یه خونده به هندی بگو من خیلی خوشحالم اونو نمیدونم کی میتونی به هندی بگه خوش آمدی؟ خیلی آسونه بگه خوش کردیم سیز تو بشی آفرین رو نگاه کنی سه دو یک مسابقه شروع شده ببینید من شوخی ندارم من بچه رو دوست دارم که حواسش جمع باشه همه خنده ها به کنار الان دیگه باید گریتون رو در بیاره خوب دقت کنید رو به نگاه کنید هر کسی هر چی من میگم خوب دقت کنه هر کسی هر چی عموم میگه برعکس جواب بده یا عمل کنه مثلا گفتم بشین پاشو گفتم پاشو بشین بخند
نخم بخم ماشاءالله گفتم دستت بالا دست پایین آفرین دستت پایین متشکرم آفرین چه بچه هر سوال میخوای نخندی درست داری میگی فقط یه مقدار گفتم دستت بالا دستت پایین آفرین ببین آفرین سکوت رو به نگاه کنی 1 2 3 بشین گفتم همه چی برعکس از اول حالا بشین پاشو آفرین آبتی یه دشار خود بگم پاشو آفرین خب آبتی حواسش دمتر میشه مگه نه؟ آره پسرم؟ جان؟ برعکس آفرین برعکس شده باباش تو چه میکنه بلند شده ببینم آبتین آفرین دیدی جنت آفرین خب بشین آفرین ببین یه بوس به نمون ببینم نگفتم برعکسشو آفرین نباید بوس میده برو پایین پسرم برو آفرین پسر قشنگم تو به اینجا بوس خوب میکنم باری کردم نه اینشو رو گفتم آفرین ببین چه راحت سوخت نباید میبینم دیدی ساری آفرین حواس پسرم تو خیلی ساکتی یه دست بده همون خدا بیا بست هرچی من میگم برعکس بشین آقا ببین تعبیر بودی حالا نشین آفرین اونجایی نه اون حالت انتحاریه یا بشین آفرین ببین خب بلند شو هم دیگر بغل کنی ببوسی ببوس نبوس آفرین ببین چه خوبم تا هم اما بدینم بسی برو پایین پاره کرد جان اول من نمیدونم خودشون حواسشون هم یک دوسته خب متشکرم CBR بگو صدا رو مثل همین کیکش چیز کنه متشکر میشم با همین لبیدی که بویده کنه خب جان گلابی از این بهتره آفرین چی؟ گلابی از این بهتره گلابی چه رنگه؟ سریع بگو آفرین باریکلا دست بده ببینی من یه ما دست بگیرم با من داری کل کنیم دست شما در نکن همین خوبه خب حالا از شکل بگیرم یه دست بگیرم من خواهش میکنم بسمت سوختی برو گلابی دیده اینه گلابی رفتی پایین خب پسر گلابیش اونجا 3 آبتین خوبی همون بشین ببینم پسرم این کلان جدی نگیری شکل چی بیره دوست داری دومات بشی اونو کجا میره آقا جانم جاستیکی مال شما خب به من بگو بینم آبتین بگو من گلم گل منم تون بگو من گلم گل منم بگو نه بده خودش بگه من گلم گل منم نمیتونی ببخشی مزد اوقاتتون شد من گلم گل منم به عمو بگو دیگه من گلم گل منم آفرین دیدی یه جایزه برای آبتین بیاریم چون کوچولو بود یه جایزه براش اگر در نکنم داری جایزه؟ ببخشید خب جان خب به خودتون انتخاب چی کن دیگه من دیگه نمیتونم برم اون سر جایزه من اینم اگه ناراحت نمیشین جمع کنید بله بفرمایید برای شما دست شما بفرمایید این قربونت دارم این مشامش هم خب
خدمت شما عرض کنم که عالی بود. شدن آبی برو پایین. 2 نفر مونده.